تو سیکت اینا اشته خراب شده هم بله همین الوان دیگه خوش کردم که مربا تیار کنید دیگه زمستون اشته مزه میده همه قم زده 10 دینار یالا کو خب همین دوماد مفخور ما 24 ساعت ول می خدمیه به سرامو چه کار بشه خب چی چه کار میشه رستا شوم همیجی پته به لاف کنه خب ای چی یعنی چی بیا خودی تو قراره کرده میرم به گیلان همه میگم قراره کرده به سر ازی فیلمی بیزی میکنیم ما و تو قرار کرده خودی گیلان بر میخدیم بر میداریم میریم به رستوران میری قرار کرده نون میخوریم این به تر رستوران میشونیم مرتکه این گریگان نگاه میداریم قرار کرده دامی هم که قرار کرده ما و تو خوش بدر میشین گیلان کم بدر شه قرار کرده او میشین او میگیره مرتکه تا چپاتی میزنه رد اون میگه این ساده خدای عظیمه چی بستنو گناغا عظیم بستنو چی مون بستنو اونم یلا میده دیگه او باشه و بمی سر ما بیای اون مرتکه موجوگا 3 لات میکنه کنه به سر دومات رو کلا بره فیلم نمیشه کجی میشه خوشته نمیشه تو کار نداشته باش من میرم بگیر دکم بگم تو هم بیا که بریم اون بر داریم بریم ما که هست گیلک باشه گیلک بیاد یا جا پلو باشه گیلک جلوه بده برم 5 شهران بیام یاره امی کجی برار من 420ه وا بیلا کسی کشته کلا میره به سر دوماد ما بله بیا که بریم بده خوبه جوری شو که بریم گیتار وقتی میگم خوب داری گردنم رو بند باشه ای خوب میدونم گردنم رو بند باشه میگم بیا که خودی تو قراری کرده و خدیم عباس رنبر داریم گیلک رنبر داریم بریم به خودی شما به میله به سختیری به نه بابا به کجا؟ به چردی برا به میله میریم خودی شما به کدی چرده برا؟ به رستوران به پارکا قرار کرده خودی شما میریم به میله رو شوم کنی گردنم رو بند باشه خوب گردنم رو بند باشه دیک بینی به کیستم اگه یک پنجی باشه خب بیا بریم ما دارم بیا تو داری هم؟ ما و عباس به کیستو هسته؟ بریم ما و عباس نه بابا بریم هم؟ عباس کجای؟ عباس جغلش کنم چه بکنی هم؟ بریم خیلی خوشی بریم گیلک چی میخوریم؟ ماشون چی ملیاری؟ کی؟ چی ملیاری؟ گشنه گیپتی چی میخوریم؟ بفهم نمیفهمم گردنم رو بند باشه اگه من بفهم این رستورانت هم گردنم رو بند باشه به این جای تا نیامدو باشه میره حالا میره کچری و قبیل خوبه نه؟ کی؟ کچری شاعر گفته ای شکم فدای تو 100,000 جان و تن من نونم مفته گردیدی تا بکر کنک جاکو میکنم فدا جان را گر شب پلو باشه قرمه از گوشت شیشک گفترانگر باشه از برنج لیلافر یکی چیری نرم و چرب یکی چیری نرم و چرب ماسه چکه در عقب گوشت لنجلو باشه میکنم فدا جان را گر شب پلو باشه گیلک چیه؟ باشه که نمیاد بابا بیاره بابا کما گوشتگی بمرده لالا یک دقیقه بیاین کی؟ گردنم من باشه اگه من رودا خودی هم جنگ میکنه سلام علیکم بابا جان شما نون دارین؟ ما نون داریم بیاره ما تا سرشین چوب کو ما 4 نفر قبلی و کچری بیاریم قبلی کی چیا؟ نوشیدنی هم بیارم بله پیسپی بیاریم پیسپی هم بیاریم دو بیاریم پیسپی هم باشه بابا گردنم من باشه به پیسپی میخورم چوب کو دیگه خب باشه گیلک چی میخوری؟ دو دوغمه یک
خیلی بیاره ماما که سر شما چوب کنه ما سر نمیشم ماما گردن تو بند باشه قوری که تمام بیاری باش گردن تو بند باشه نه بابا ما دیگه شهرین کسی کشت سیر میکنه گردن به بند باشه یا گوشته کسی کی گوشته نون میاد گیره تند کن بابا خوبه ایلا گردن تو بند تا حال به عمر پیار خمیت غذایی بکنی نه چی فهم که نخ بدی هر روز پیار ما پیار داریم هر روز پیار داریم ما غیر نون سالته و کدی همین عقل تو کم شده از بعد چینی سلاته خوردی نه بابا گردن تو بند باشه گردن تو بند باشه گوشت مرغ بشینم شما بلی مرا کیارا خوشحال بخیرین سلامت شکر چیگه پای کجا هستین خود با پا گرفته نمیدونه خدا به خیر خوشیتون کن بحر برک کنه پیس بیا چیلی من کسر شدم گردنم چیل آنو برای گردنم باید حساب کنه به خیر خوشی میگم باشه شما 4 نفر آدم بودیم نون بخوردیم او 3 نفر دیگه چی شدن؟ نه با اون گردنم با هم باشه خوب من اکلا کلا گفتم بیا بریم به رستوران بریم اونجا قربونی میده چی میده با گردنم با هم باشه من بیاردم باشه ما کودی به کودی چبلت نرفتم اینا چه کاراتو میشدن؟ ولی گریه نکو گبز کوکو من دوماد نامه شدم ما باشه گردنم با هم باشه دیف بیرم بیا گردنم با هم باشه دیف بیرم دارم من آخی شما هم زر عقل کمال داریم اینجا رستوران و اینجا خیرات هم میکنی کم هر کی بیای نون خور بخوره راه خور بگیره بره 15 روپیه حساب شما میشه نه شما 15 با 15 سال خرج بکردین چون باش بچه بیا گردنم با هم باشه خوب فایده نداره گریه بابا گردنم با هم باشه بشی ما 15 سال فایده ما هسته بیا دیگه بچه سکو ایرول میداری میری بدن سرا شما کجایه؟ بابا رادیو گردنم با هم باشه سرا میشه که هستم
خوشو من میجوهای برم دست ما خوشو خوب اصلا هر کی ماه باشی بند دست نمیتی میگیری یا نمیگی خب نه بابا 1500 روپیه اینا 4 نفر آدم بیانم بخوردم حال باز 1 روپیه من ندارم به نوبت ما چون بچستم چی بشده رفیق عزیز گردن من بجور ندارم گردن من ناسه تا کولار نمیستونی نه ای اشتا آدم ها بیاقلی هم اینا بیانم به سرم فیلم بازی میکنم بر نوبت هر کدوم بیری شدم با یک نگاه داشتم 1500 روپیه کالی بدی میفهمی که رستورانت یا خیرات عامه مرتکی بیاقل نافهم خدا نگهدار آقا، دوشه سلام.